دیر کرده صدای حرم لالاتی بیتاب شدیم مادر برات بمیره بیتاب شدیم مادر برات بمیره از شیر باید چه زود بگیره غم تو با جون میخرم لالایی علی اشترم قربون لبای چرک برداد برم مادر کجا گرفتم کجا مریض دارم دستش کوچیکه کرای بزرگ رو باز میکنه من چقدر داد دید تو کربلا اما اول روزه ای که تو کربلا روزه گری از سرش بود فرمود نیچه کن فیم عاشورا جمیعا تنظرون کیف است تسقیل طفلی فابا یرحمونی امام حسین میگه آیزان ای عاشقان کاش میبودید اون لحظه ای که علی از قلم و صدا زدن مردم آبش ندید آبش ندید میمیره لاغر نگذارید علی از برد چشم پاک بردشه سیدم الغریب مولانا المظلوم آقا کاشان بفرمون که عظیم‌الله اطلاق الله